دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. تا حالا به این فکر کردید که بزرگترین هنرمند تاریخ کیه؟ امروز میخوایم راجع به گزینه اصلی این افتخار و جادوی هنرش صحبت کنیم. شاید نظر شما هم مثل اکثر مردم نقاش و پیکرتراش فلورانسی، میکلانجلو یا همون میکلانج باشه. این مرد در اون سالهای بی امکانات و سالهایی که هنر اصیل به نوعی ممنوع و محدود بود، چطور تونست مجسمه‌هایی مثل داوود، لورنزو و دیگر آثارش رو بتراشه؟ میخوایم راجع به رمز و راز دستیابی میکلانج به این هنر رو مرور کنیم. اسم این ویدیو میکلانج هنرمند کالبد شکاف. یک روز میکلانج سفارشی گرفت برای ساختن مجسمه سنگی لورنزو دی مدیچی، یکی از برجسته‌ترین حاکمان فلورانس در طی دوران رنسانس. میکلانج روبروی سنگ مرمر بزرگی ایستاده بود و از خودش سوالاتی میپرسید و جواب میداد که من چطور میتونم از دل این سنگ مرمر که روبرومه انسانی با جزئیات دقیق بتراشم و بتونم از این سنگ مرمر لورنزو رو زنده بیرون بیارم. به خودش میگفت باید در ذهنم قوی ترین مردی رو که بر روی زمین راه رفته تصور کنم، به نحوی که از همه حیث جالب به نظر بیاد. اما چطور ممکن بود تو منطقه توسکانی که همه مردا کوچیک‌اندام و لاغر و بی‌شباهت به قهرمانا بودن چنین مدلی رو پیدا کنم؟ میکلانج جواب این سوال رو میدونست، چرا که جواب این سوال از مدت‌ها پیش در درون او مدفون بود و الان دوباره با اون دست به گریبان شده بود و راه فراری نبود. جواب این سوال یک کلمه بود: تشریح یا همون کالبد شکافی. میگفت من باید جزئی از پیکری باشم که میتراشمش. باید عمل هر جز از بدن انسان رو یاد میگرفت و وظیفه اون رو به طور دقیق میدونست. باید روابط متقابل اجزا رو از استخون و خون و مغز گرفته تا عضله و پوست رو میشناخت. مجسمه یا هر شکلی که سه‌بعدی ساخته میشه باید کامل باشه، چون از هر طرف دیده میشه. پیکرتراش نمیتونست بدون در نظر گرفتن سبب حرکت رو خلق کنه. میکلانج به این معتقد بود که اگه قرار پیکر انسانی رو بتراشه، برای نشون دادن مثلا لباس روی بدن باید بدون زیر این پارچه پوست و زیر این پوست عضلات به چه شکلی قرار گرفته و حرکت میکنن. اگه همه این مکانیزم رو میدونست، میتونست یه همچین پیکر بی‌نقص و سه‌بعدی رو بتراشه. چون وقتی حرکت کتف رو میتراشید، عضلات پشت بدن هم درگیر میشه. پس یادگیری این مکانیزم حرکتی مهمترین وظیفه یک پیکر تراشه. میکلانج میدونست که باید تشریح یا همون کالبد شکافی رو یاد بگیره، اما چطور و کجا؟ تقریباً 500 سال پیش، یعنی حوالی سال 1500 میلادی، دورانی که کلیسا در اوج قدرتش و انگیزسیون و تفتیش عقاید هر هنری رو میتونست ممنوع کنه و هر اثر هنری رو با هنرمندش به شعله‌های آتیش بندازه و بسوزونه. باید راهی پیدا میکرد تا بتونه این کار ممنوعه رو انجام بده و یا با چشم ببینه. در ذهنش بیمارای فقیر رو تصور میکرد که اونها رو به بیمارستانهای وابسته به کلیساها میبردن. کلیسایی که بزرگترین بیمارستان خیریه رو در فلورانس داشت، کلیسای سانتو اسپریتو بود. میکلانج نه تنها رئیس صومعه سانتو اسپریتو رو میشناخت، بلکه با هر گوشه اون، از کتابخونه و باغ و بیمارستان تا حجره‌ها آشنا بود. آیا میتونست از زاهد بیچیلینی تقاضا کنه که اجساد بی صاحب رو در اختیارش بگذاره؟ اگه زاهد گیر میافتاد، چیزی بدتر از مرگ نصیبش میشد. اون را از سلسله بیرون میکردند و به کلیسا نمیپذیرفتند. اما این زاهد مردی شجاع بود که تا خودش از عملی برخلاف فرمان خدا انجام نمیداد، از هیچ کس روی زمین ترس و واهمه‌ای نداشت. میکلانج در اولین فرصت به خدمت بیچیلینی رسید. بعضی از طراحی‌های خودش رو نشون داد و با کلی ترس و استرس پیشنهاد خودش، یعنی تشریح جنازه‌های بدون صاحب رو مطرح کرد. جواب بیچیلینی به این شکل بود: بس دیگه. کاملا میفهمم. دیگه حرفش رو هم نزن. اصلا این موضوع رو مطرح هم نکردی. مثل دود به آسمون رفت. اثری هم از اون نموند. میکلانج که از سرعت این کار یکی خورده بود، نقشه و طرحهای خودش رو جمع کرد و به میدون سانتو اسپریتو رفت. زیر آسمون پاییزی ناگهان یخ کرده بود و شلوغی بازار رو نمیدید. فقط به این توجه داشت که زاهد رو دچار وضع تحمل ناپذیری کرده. قطعا زاهد دیگه نمیخواست اون رو ببینه. اما به کلیسا میتونست بره، چون در کلیسا به روی همه باز بود. اما دیگه به قسمت حجره ها نمیتونست بره. اون امتیاز رو از دست داده بود. 2 هفته گذشت. میکلانج بعد از خاتمه نماز رو نیمکتی تو کلیسای سانتو اسپریتو آروم نشسته بود. زاهد بیچیلینی از انبار کلیسا بیرون اومد و میکلانج رو دید. به طرفش اومد پرسید: میکلانج، تو این 2 هفته کجا بودی؟ مجسمه تا چه حد پیشرفت کرده؟ در رفتار پدر روحانی هیچ تغییری مشهود نبود. همون علاقه و همون محبت در اون دیده میشد. چند دقیقه صحبت کردند و بعد زاهد گفت: خب دیگه، هر دو کار داریم.
زود زود به من سر بزن میکلانج. میکلانج با خوشحالی به کلیسا برگشت. دوستی بیچلینی رو از دست نداده بود. زاهد اون رو بخشیده و حادثه رو فراموش کرده بود. اگه در راه تشریع پیشرفتی نکرده بود، دست کم خسارت جبران ناپذیری وارد نکرده بود. هر روز به کتابخونه سانتو اسپریتو میرفت تا در بین کتاب‌ها راه جدیدی پیدا کنه که قدیمی‌ها چطور هرکول رو تصور می‌کردند. یک جلد کتاب چرمی سنگین رو توی یکی از طبقات بالایی کتابخونه پیدا کرد و بعد از جستجو در اون فریاد زد: آه، اینجا مقداری اطلاعات هست. و کلید برنزی سنگینی رو که زاهد روی میزش گذاشته بود و بین صفحات کتاب گذاشت. میکلانج تا جلسه چهارم هم متوجه کلید نشد و تنها در جلسه پنجم بود که متوجه کلید شد. دید زاهد نه فقط برای بازنگه داشتن کتاب‌ها از اون استفاده میکنه، بلکه وقتی کتابی رو میبست اون کلید رو به عنوان نشانه میون اوراق میگذاشت. همش کلید و همیشه همون یک کلید. اما هیچ وقت با دیگران که بود، از تارکان دنیا یا دوستان غیر دینی، از اون کلید استفاده نمیکرد. چرا؟ میکلانج در هفته بعد 10-12 بار به کلیسا برگشت. اگر 1-2 ساعت به نقاشی مینشست، ویچیلینی از کلیسا میومد و با روی باز خوشامد میگفت و اون رو به اتاق مطالعه خودش دعوت میکرد و بی گفتگو کلید برنز از میز تحریر بیرون میومد. شبها میکلانج بیدار میشد و کلید رو پیش خودش تصور میکرد و روزها با خودش حرف میزد. این کلید برای چه کاریه؟ برای باز کردن درها. تو کلیسا چند در هست که من به اون علاقه دارم؟ فقط یکی. اون هم اتاق انبات. باید دل رو به دریا میزد. اگه نظر پدر روحانی این بود که کلید رو برداره که چه بهتر. اگه همچین نظری نداشت، میکلانج تصادفی یا اشتباهی کلید رو برده بود و روز بعد اون رو برمیگردوند. یک روز میکلانج تصمیم نهایی خودش رو گرفت. به کلیسا و کتابخونه رفت و کلید رو برداشت. به خونه اومد و منتظر موند تا شب بشه. شب شد. به راه افتاد. نیمه شب بود که به صومعه رسید. لحظه‌ای بی حرکت برابر اتاق انبات ایستاد. کلید بزرگ رو به قفل در انداخت. مچ دستش حرکت آهسته‌ای به طرف راست و بعد به طرف چپ و حس کرد که زبونه در چرخید. در باز شد. وارد شد و در رو پشت سر خودش قفل کرد. و در این لحظه که این کار رو انجام داده بود، نمیدونست جرأت روبرو شدن با این کار رو داره یا نه. اتاق انبات کوچیک و در حدود 10 قدم در 8 قدم بود. پنجره و دیوارهای سنگی رو سفید کرده بودند و کف اتاق از سنگ‌های ناهموار فرش شده بود. روی تخته‌های باریک که روی خرک چوبی سوار کرده بودند، جسدی قرار داشت که سر تا پا در کفن پیچیده شده بود. میکلانج کنار در ایستاده و به اون تکیه داده و سخت نفس میکشید و شمع مثل بید در برابر باد میلرزید. اولین بار بود که در اتاقی با مرگ تنها مونده بود، چه برسه به اینکه در هم قفل باشه و نیتش هم کفرآمیز. گوشت تنش مثل این بود که از استخوان‌هاش جدا شده و میخواست بریزه. چنان ترسی برش داشته بود که هیچ وقت در عمرش سابقه نداشت. از خودش میپرسید چه کسی در اون کفن پیچیده است. وقتی جسد رو باز میکرد و کفن رو کف اتاق مینداخت، چی میدید؟ این موجود بدبخت چه کرده که الان بدون اطلاع یا رضایت خودش باید قطعه قطعه میشد؟ کمی بعد به خودش اومد و این افکار رو رها کرد. جسد رو زمین گذاشت و دنبال جایی گشت تا شمع رو بگذره. چون شمع نه فقط از حیث روشنی، بلکه از حیث پیمانی زمان هم براش اهمیت داشت. لازم بود که قبل از ساعت 3 بامداد از اونجا خارج بشه تا با تارکان دنیایی که نونوایی رو به کار میانداختند روبرو نشه. کیسه خودش رو خالی کرد و قیچی و کارد آشپزی رو بیرون آورد. کارد رو با کف زمین تیز کرد. شمع رو لحظه‌ای وارونه گرفت و بعد ته اون رو روی شمع ذوب شده محکم کرد. دعای خون به این مضمون که خدایا منو ببخش که نمیدونم چی کار میکنن، و به جسد نزدیک شد. اول باید کفن رو از دور جسد باز میکرد. بعد از دقایقی به سختی موفق شد این کار رو انجام بده. شمع رو از رو زمین برداشت و با دست چپ بالا گرفت تا بدن مرده رو تماشا کنه. اولین احساسش ترحم بود و دومین احساسش وحشت که من هم همین روزگار رو خواهم داشت. ناگهان همه اختلافات بین زندگی و مرگ براش آشکار شد. چهره مرده فاقد حالت بود. دهانش نیمه باز، پوستش از قانقاریا سبز شده بود. اون مرد در زندگی قوی هیکل و در اواسط حیات خودش بوده و ظاهراً در اون هنگام که زخم کاری به سینش خورده از دنیا رفته. جسد اونقدر در اون اتاق مونده بود که حرارتش تا درجه انجماد اتاق یخزده پایین اومده بود. بینی میکلانج بویی گرفت مثل بوی گلهای پوسیده که تو آب میگنده. تشریح جسد یا همون کالبد شکافی رو از کجا باید شروع میکرد؟ بازوی جسد رو که بهش نزدیک بود بلند کرد و چنان احساس سردی کرد که پیش از اون نکرده بود.
سردی اون با سردی‌های دیگه فرق داشت. اما اون پوست نبود که سرد بود، بلکه عضله زیر پوست بود. پوست مثل مخمل نرم بود. احساس کراهت کرد. مثل این بود که دست آهنی معده‌ش رو فشار میده. بالای جسد خم شد و در حالی که خودش هم یخ زده بود و به زحمت آب دهنش رو قورت میداد، در این لحظه کارد رو فرو کرد و برای اولین بار بدنی رو از استخوان سینه تا مفصل رون شکافت. اما اونقدر که باید فشار نیاورده بود. پوست مرده بیش از حد انتظار او محکم بود. از نو شروع کرد. این بار پشت کارد فشار بیشتری آورد. متوجه شد که ماده زیر پوست بسیار نرمه. پوست به اندازه 2 گره شکاف برداشت. از خودش پرسید پس خون کجاست؟ چون خون جاری نشد. چربی زیر پوست رو دید و اون رو شناخت. چون چربی حیوانات رو تو بازار دیده بود. کارد رو بیشتر فرو کرد تا به عضله برسه. رنگ عضله با پوست و چربی فرق داشت و سخت‌تر بریده میشد. ستونهای الیاف قرمز و تند رو تماشا کرد. باز هم شکافت و محتویات شکم رو دید. بود تندتر میشد. دلش به آشوب افتاد. بعد از اولین شکاف همه نیروی خودش رو جمع کرده بود تا پیش بره. الان انواع حس‌ها بهش هجوم آورده بود. سردی، وحشت، عفونت و واکنش نسبت به مرگ. از لیز بودن و لزجی بدش اومده بود. چربی مثل روغن انگشتاشو میسروند. دلش می‌خواست آب داغ بود و همونجا دستاشو میشست. با خودش گفت حالا چیکار کنم؟ از شنیدن انعکاس صدای خودش لرزید. خطر اینکه کسی صداش رو بشنوه کم بود. شمع رو هم تراز جسد گذاشت. همه حواسش حساس‌تر شده بود. اون روده هایی که الان در دست میچرخوند سرد و لیز بود. دردی در شکم خودش پیچید. کارت رو برداشت و شروع به بریدن از ته قفسه سینه کرد. کارت خوب و قوی نبود. قیچی رو به دست گرفت. استخونهای دنده سخت بود. مثل این بود که بخواد سیم ببره. ناگهان شمع به لرزه در اومد. به همین زودی 3 ساعت گذشته بود. باورش نمیشد. به هر حال نمیتونست اخبار شمع رو نادیده بگیره. کیسه سبز و شمع رو کف اتاق گذاشت. کفن رو از گوشه اتاق برداشت. پیچیدن کفن 1000 بار دشوارتر از باز کردن اون بود. چون دیگه نمیتونست جسد رو به پهلو برلتونه. وگرنه همه روده های اون کف اتاق میریخت. قلبش چنان بلند میکوفت که فکر میکرد همه صومعه رو بیدار میکنه. این در اون موقع بود که آخرین نیروی خودش رو برای بلند کردن جسد از روی میز با یک دست و کشیدن کفن با دست دیگه 5 بار زیر و روی اون به کار برد. تنها یک لحظه فرصت داشت که ببینه جسد همونطور که اول دیده شده بود روی تخت قرار گرفته یا نه. اونقدر به خودش تسلط داشت که از راه غیر مستقیم به سمت خونه بره و بیش از 10 بار در گوشه ساختمون‌ها و تاریکی کوچه‌ها بالا بیاره. هر نفس که میکشید بوی جسد تو مشامش میپیچید. وقتی به خونه رسید ترسید روی آتیش آب بجوشونه، از ترس اینکه مبادا اهل خونه بیدار بشن. با وجود این نمیتونست با احساس پی و چربی دور انگشتش زنده بمونه. بی صدا دنبال قطعه صابون قلیایی گشت که تو آب سرد کف کنه. وقتی به بستر رفت بدنش یخ کرده بود. چند بار مجبور شد از جا بلند شه و در ظرف آب بالا بیاره. همه روز دچار تب و لرز بود. افراد خانواده یکایک به اتاق خواب اومدند تا ببیند چه دردی داره. اما میکلاژ مثل همون جسد بر بستر افتاده بود. هیچ چیز نمیتونست بوی مرگ رو از مشامش دور و تمیز کنه. در حدود ساعت 11 از جاش بلند شد. کفش به پا کرد و پیرن و قبای گرم پوشید و با پاهای لرزان به طرف کلیسای سانتو اسپریتو راه افتاد. در اتاق انبات مرده‌ای نبود. شب بعد هم نبود. اون 2 روز مهلتی به اون داد که کمی به خودش بیاد. 2 شب بعد جسد جدیدی آورده بودند و میکلاژ به آرومی پوست صورت رو کند. الان برای اولین بار بود که میفهمید چگونه این عضلات صورت رو به حال خنده یا لبخند، گریه یا اندوه در میارن. هر شب بعد از تشریح بوی تعفن و مرگ میداد. موقعی برگشتن به خونه برای اینکه پدرش مشکوک نشه، گاهی سری به میخونه میزد و شراب سفارش میداد. حواس صاحب میکده رو پرت میکرد و مقداری از شراب رو میریخت رو لباسش تا بوی تند الکل، بوی تعفن اجساد رو از بین ببره. اما در مقابل پدرش به گونه دیگه ای سرش غر میزد که چی شد تو این همه لاابالی شدی؟ در هر صورت این یکی از راههای فرار از گفتن اون حقیقت عجیب. بعضی شبها به جای خونه به محل کارش میرفت و روی نیمکت کارش به خواب میرفت تا از سوالات پدرش در امان بمونه. روی نیمکت دراز میکشید، قطعه کرباس سنگینی روی خودش میکشید و به خواب میرفت. چند ساعت بعد زیر آفتاب درخشان از خواب بیدار میشد. از میدون صدای کار روستایی‌ها که غرفه‌های خودشون رو علم میکردن به گوش میرسید. تا کنار چشمی میرفت و سر و صورتش رو میشست و یک برش پنیر و 2 قطعه نون برشته میخرید و به کارگاه برمیگشت. چند روز دیگه طول کشید تا میکلاژ تونست به خودش جرأت بده
که برای شکافتن کاسه سر مرده به اتاق انبات برگرده. همین که به اتاق انبات رسید، به شتاب با قلم و چکش از پل بینی رو به عقب مشغول شد. تجربه اعصاب خردکنی بود. هر بار که ضربه‌ای با چکش فرود می آورد، سر مرده تکون می‌خورد. وقتی دید نمیشه، جنازه رو برگردوند و باقی شب رو به مطالعه ستون فقرات گذروند. بعد دوباره با جمجمه مشغول شد و تونست جمجمه رو به 2 قسمت جدا کنه. این بار با جزئیات و محتویات جمجمه و مغز مشغول شد. این روند تشریح و مطالعه شب‌های دیگه هم ادامه پیدا کرد و میکلانژ جوان اندوخته گرانبها برای جاودانگی هنر بی‌بدیل خودش برای تاریخ بشریت به دست آورد. می‌بینید این بخشی از تاریخ هنر جهانه که کمتر کسی ازش خبر داره. این مجسمه ها و آثاری که به خاطرش توریست‌ها از دور تا دور جهان به ایتالیا میان، با این رنج و سرمستی به وجود اومد. این هنرمندان بزرگ تاریخ از پیامبران و پیام‌آوران حقیقی پروردگارند که همه تلاششون برای زیبایی شناسی جهان بوده و خیلی هاشون در فقر و بیپولی زندگی کردند، ولی برای اینکه هنر واقعی رو به نمایش بگذارند بارها جونشون رو به خطر انداختند. اگه یک روزی مسیرتون به ایتالیا و فلورانس خورد، سلام ما رو به باتیستوتا و میکلانژ برسونید و بگید شما برای همیشه در قلب ما جا دارید، چرا که ما فلورانسی ها رو دوست داریم. دوستان، در اینجا به انتهای این ویدیو رسیدیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.